روز 365. نهایی ترین آزادی. اگه بخوای ته ماجرا رو بدونی، باید از مرگ شروع کنی. از اون لحظه‌ای که بشر فهمید میمیره. ترس توی دلش جا خوش کرد. ترسی که سالهاست شکل افکارمون، دینمون، قانونهامون و حتی انتخابهامون رو تغییر داده. یه ترس پنهان که کنترل زندگیمون رو گرفته، بی اون که بفهمیم. ما شدیم برده ترس‌ها و فرارهای همیشگیمون. اما اگه یه روز شجاعت روبرو شدن با مرگ رو پیدا کنیم، اگه واقعاً بفهمیم که زندگی یه روز تموم میشه، اون وقت یه طعم جدید رو تجربه میکنیم. آزادی واقعی. دیگه مجبور نیستیم برای قابل پیش بینی کردن دنیا افکار و آرزوهامون رو سانسور کنیم. میتونیم جسور باشیم بدون ترس از قضاوت و نتیجه. میتونیم با تمام وجود عاشق کارمون، آدمهامون و رویاهامون باشیم، چون دیگه چیزی برای از دست دادن نیست. قانون امروز میگه وقتی یه بار طعم آزادی آگاه بودن از مرگ رو بچشی، دیگه نمیخوای عقب گرد کنی. میخوای تا تهش بری، تا جایی که زمان اجازه بده و تا جایی که میتونی زندگی کنی. لطفاً اگر شنونده این کتاب صوتی هستین، نظر و ایده و درسی که از قانون هر روز رو گرفتین و با دوستان خود به اشتراک بذارید. کامنت های خوب شما باعث میشه ما انگیزه بگیریم. ما برای کارهای بهتر و بزرگتر نیاز به حمایت خوب شما عزیزان داریم.